واقعا تبریک بهت میگم شیر فرهاد، واقعا بهت تبریک میگم. بالاخره به اون چیزی که میخواستی رسیدی، یعنی با لیلون ازدواج کردی. آفرین آفرین. حالا اینجوری تا آخر عمر به خودت بدهکار نیستی. الان چه احساسی داری؟ یعنی چه؟ یعنی که به هر حال روز اولیه در واقع که آدم داماد میشه، یه روز متفاوتی، آدم یه حس متفاوتی داره دیگه. خب این روز مگه چه فرقی با روزهای دیگه بکنه؟ این روز چه فرق میکنه؟ ببین یه نقطه عطف تو زندگی آدم روز اول دامادی آدم، یه نقطه عطفه، نقطه عطف. نفهمیدی نه؟ نه نه. بگی بخواب. خب راحت آره. شیر فرهاد جان، شیر فرهاد جان بلند شو. کی بیده؟ حالا دیگه چشم من دور دیدی و اومدی خواهر من رو وگرفتی ها؟ کی بیدهی؟ پایین برن اگه بی کلاس. آی مردم، کشتن شیر فرهاد رو کشتن. مردم شما کی؟ شما کی هستین؟ کمک، خفه شدم. چه خبر بید؟ ها کیبون؟ کیبونه؟ کیبون چی کار بکنی؟ گوش بکن، این عروسی با توافق میده. گوش بکن، گوش بکن، برای توضیح بدم. من توضیح حالی می، اگه توضیحم بدی من اینه که اومده خواهرم گرفته وقشم. چیه وقشی؟ این کیبون جان شما بذاریم باقی بهتون یه چیزایی بگن، اگر خواستیم بکشیم بعدم بکشینش. درسته، ولی من اینه وکشم. من این حرف عالم نیست. ناراحت نباش، من تو رو وکشم جان جان، اینو وکشم آرام، هیچ درد نرم. خب یکی اینو نجات بده پسرم و میره که اینجور. خب سردار خواب بوش وکوی چی وگوام؟ بابا برای پسر توضیح بده که این ازدواج با توافق دوتا خانواده بیده. از دیشب تا حالا گردن شیر فرهاد رو اینجوری گرفته ول نکنم. زورم نمیرسه چیکارش کنم؟ من تا آخرم ول نکنم. من اینو وکشم، من اینو وکشم، وکشم. این میگه وکشم. من نمیدونم، دوتا جوون با عشق رفتن با هم ازدواج کردن، آخه چه ایرادی داره آقا؟ عشق چی بیده؟ یکی برای اخفیتون توضیح بده که عشق چی بیده. شما بفرمایید برای ایشون تشریح کنید. چه بدونم عشق چی بیده؟ سرناز تو بگو. نه من که بلد نبیدم مو. لیلون تو بگو. من که روم نباشه. بابا خواهش میکنم شما بگوید. من چه میدونم عشق چیه؟ بابا بذار بکشه قال قد گره بکشه. اجازه بدید خود من بگویم. ها عشق اینه که یکی رو ببینی انگاری که سالها او را وشناسی. خب یه ذره اینه شل که من توضیح بدم. اینه که مثلا یکی و بینی فکر کنی با او کامل وشی. وقتی و بینی عاشق وشی ایگاه تازه دوباره به دنیا ویامدی. تازه و فهمی که زندگی یعنی چه. این معنی عشق بیده. عشق این بیده؟ چقدر قشنگ بیده. بابا بچون کیوونم چی وشم؟ من دیگه طاقت نداشته بیدم. داشته بزرگ بیدم. راست میگه؟ داداش همه چی رو راست بگوه شیلفر. عشق چقدر چیز قشنگی بیده. چقدر با شکوه بیده. دست بزنی. مبارک تو بیده. امیدوارم سالهای سال به پای هم پیر بشه شده بیدید. یه دقیقه بیاد دم در، میخوام باهات خصوصی صحبت بکنم. توافق کردن با هم. من خواستم بگویم که من شرمنده بیدم. من ازت مخواستم عذرخواهی بکنم. من واقعا نمیدانستم تو با لیلون اینقدر هم دیگر دوست داشته بیدید. میدانی تو مثل برادر من بیدید. خیلی ممنونم.
دمت گرم بید، چون واقعا آدم به هیچ کسی توی دور زمونو اعتماد نداشته بیده. فقط به برادرش و فامیلش اعتماد داشته بیده. درسته. راستش یک مشکلی برای من پیش آمده بیده. من از زمانی که از شهر آمده بیدم اینجا هیچ پولی همراه نداشته بیدم. اینا که گفتم تو مثل برادرم بیدی و خواستم با آت راحت بیده باشم. راحت باشید. بگه بگوید. یه 200 تومن به من پول اگر بدی. من ندارم. جبران وکنم شیر فرهاد. اگر پول داشته بیدی به من بدیب جبران وکنم. من یک قرونم ندارم. اگر پول به من بدی جبران وکنم. اگر پولم ندی باز جبران وکنم. حالا فکرات وکن، یا پول میدی برادر میشی یا لیلون بی لیلون. من برم تو فکراتم. داری تشریف میبری تو؟ ای کیانوشم صدا کن، من یه کاریش دارم. چی شده؟ کیانوش گوش وگیر ببیچه وگو، تو این برادر موامونی. خیلی ممنونم. چی شده الان؟ تو از نزدیکان من بیدی. کاملا درسته. بگو چی شده به من. تو داماد گل ما بیدی. خیلی ممنونم، متشکرم. چی شده؟ حتی از برادر و دامادم به من نزدیکتری نیستی. نه میدونم اینا رو. خیلی ممنون. چی شده بگو. من در مواقع و مشکلات و تونم با تو راحت باشم. من فکر میکنم الان راحت نباشیم با هم بهتره. بگو چی شده. من میخواستم ببینم روی تو میشه حساب بکنم. چقدر باید بدم؟ بگو. 200 تومن. 200 تومن؟ آقا چه خبره؟ گوش بگیر. ای کیوون گفته که اگه ای 200 تومن به شش ندم اید عروسی ما را به هم بزنید. حالا ای 200 تومن به من وده. فقط دوست همین؟ تو هم میدونی من احساساتی هستم. انگوش میذاری روی احساسات من. بیا این 185 تومنه. خب این بقیه شهلا من چه بکنم 25 تومن؟ خب من ندارم این تمام. نه این خورده بقیه شهلا من چه بکنم؟ خب من ندارم چی. خب حالا بگرد باز. نه تای جیبم. حالا اون جیبا او یکیام ببین. نداری؟ میگم ندارم. همه رو نداری؟ من اینه خودم بقیه شهلا وزارم روش. اینه این حالا این شد 200 تومن. بره. دکتر از بچگی به علم و دانش علاقه داشته بید، برای همینم تمام مدت زندگیشو وقت به علم و دانش کرده بید. کیوون جان، شیر فرهاد بیرون کارتون دارم. آقا کیانوش لطفا به بچه من کیوون نگی، بهش بگی دکتر. هم خودمونی تره هم راحت تره. بله بله، این تو دهنم راحت تر و چرخه. حالا به هر حال بیرون کارتون دارم. هرچی ها بیرون کارتون دارم. خربونت برد باز. چه شد؟ جور وکردی؟ من یک شرمنده. من 50 تومن بیشتر نتوانستم جور بکنم. نه جان تو راه نداشته بیده. پس برو لیلون سریع طلاق بده. گوش بگیر ببی چی بگویم. این دیگه 100 تومن دیگه خیلی شبه بینی. نخواستم برو لیلون طلاق. خیلی خوبه. خیلی خوب. و یا ای به ای 200 تومن. خب این جور بشد. حالا 200 تومنی که قرار بود خودت ودی اونم وده به من. خب این 200 تومنو که ودادم که. نه اینو کیانوش، اینو از کیانوش که وگرفتی. خب به تو چه؟ من تو پولتا گرفتی. نه من قرار بود 400 تومن وگرفتم. 200 تومن از تو وگرفتم. 200 تومن از کیانوش. حالا این پول کیانوشه که حالا 200 تومن خودتم بده. من ندم اگه داشتم همه زندگی من فدای لیلون بکردم. من نوه دارم. نوه داری؟ نه. پس لیلون صدا بکنم. نه کیانوش. کیانوش چی شده؟ ای اگه میشه یه 200 تومن علا به من بده.
برای چی دیگه؟ هایی بالا بدن و گوهم ای باید ودم من که دیدی تجیبم هیچی نیست دیگه. حالا جور وکو یه خب خودش جیبش پر پوله من نمیفهمم. نه وکو من با پول ندارم. پس دروغ وگوی لیلو. نه خیلی خوب وگی دویستومن بیستومنم برای که دروغ وگفتی بده. ایکی بوده دیگه. آره هیچ حالا سر داخان دیگه خودت بر سلام علیکم. خب مثل اینکه فعلا همه چی مرتبه و تا الان مشکل جدیدی به وجود نیومده بریم از وسوسه شیفراجان رو برداریم بریم این دوتا زندگی کوفتیشون رو شروع کنیم. آقیانوش درست حرف بزن. ها شما ببخشید شیفراجان نوال. خب آقا کیانوش درست صحبت بکنید. دیگه بس دیگه معذرت خواهی بکن. من عذر میخوام از همگی. یک آن عصبی شدم اصلا نفهمیدم چی گفتم. سردار خان الان لونه این دوتا پرنده آماده است که بریم وسایلشون رو برداریم بیاریم لیلون خانم و شیفراجان کوچ کنم برن تو لونه‌شون همه راحت بشن ان شاء الله. ببین کیانوشان آماده کوچ کردن معطلش نکن. همه امرو بعد از ظهر کوچ بکنی. فقط وقتی کوچ بکنید مواظب خودتون باشید. خب دیگه تا دیر نشده من میگم بلند شیم بریم اسباب اساسیه رو بیاریم و ماجرای کوچ و اینا درست شه. ها برو این کوله بار عشقمون رو جمع بکن. فرهادم ای شیر فرهادم این همه بزرگت و کردم این همه به با زحمت و کشیدم این همه دستت و گرفتم پا به پا و بردم تا شیفه راه رفتن و یاموزی حالا که به سمر ورسیده این دختر بالا براره ای ویاد و وردت از من و گیرده ناراحت نباش انشالله زودتر طلاقش بده بر بگرده. شیفرهاد هرچی زودتر جمع جور وکن من نمت روی سنر ببینم چی گم وگوام که من چه چیزایی با خودم ببرم لباس هامو ببرم. نه لباس هرچه بخوای اونو واسد بخر لباساتو بذار اینجا با آت باید پوشه. خب پس میگم یه کمی از این کاسه و ظرف و اینا ببرم. ظرف بخوای چه کار اونا خودشان ظرف ندارن تو ظرف بخوای چه کار. شیفرهاد بگو هم هارترها و دمبلار با خودت و بعد اونجا ورزش کنی هیکلت از رو فرم نیافته قربونت برم. ایم فکر خوبی میدم. یه تمامش خب این چمدون زیادی بزرگ شد. ای چیزی نی دوتا میل توشه بقیهش هم هارتله. خب این که خیلی سنگین شده چطوری میخواین جابجاش کنین ها؟ خب برو به سلامت شیر فرهاد مراقب خودت باش یه وقت کاری چیزی بد داشته بگو که ما این کیانوشه بفرستیم. شیر فرهاد من با تمام وجود به تو افتخار در بکنم چیگم نمیدونم که دوباره شیر فرهادم و ببینم یا این دیدار آخر بشه. خانم مگه داره میره فرنگ همین صد متر بالاتر چرا سخت گرفتیم. خب تو یه خورده تحمل در بکن داریم ودا در بکنیم از خودمان. خب آخه من میگم که هرچی این صحنه عاطفی کمتر باشه مدت زمانش لطمات روانی که وارد میکنه کمتره. یعنی چه؟ هیچی تو راحت باش بریم دیگه. خداحافظ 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 الهی فدا او لیفت و قیافت برشم چی گم. گولا شیفرات ایشالا سفر بری. دارم کوچ بکنم به خانه جدیدم. اون هم وسایلت بیر. پس چی من؟ پس چرا کیانوش داره اینا رو بگره؟ آدم خودم کمکش کنم. ببینم در فرهنگ برره کلمه ای به نام کمک وجود نداره. برادر زنم داره اسباب کشی میکنه دارم کمکش میکنم. اینجا چی بشده؟ نشنوام کسی اینجا به برره جمعه توهین بکنه. نه شما مطمئن باشین کسی به برره ای توهینی نکرده. این چمدون چی بیر؟
آی نه به تو هیچ ربطی نداره. پیشنهاد رشوه به مامور دولت بده باشید دیگه. پیشنهاد رشوه بدید دیگه ها. پیشنهاد رشوه به شما نداده. تو این چمدونم یه سری وسایل شخصی شیرفرهاده. از کی تا حالا وسایل شخصی شیرفرهاد پیش تو بید ها؟ بعد مشکوک بزنید یه تورایی بر این وسایل شخصی شیرفرهاد از کی تا حالا انقدر سنگی بدونم دوش تو که تو هیچ ربطی نداره. حالا هی من نخوام هیچی وگم این حالا پیشنهاد رشوه بدم وسایل سنگی داد موسیقی برای تفاهم شده. من الان براتون توضیح میدم. اصلا توضیح نداشتیم. الان برای تو ژاندارمی همه چی مشخص بشه. برو سر آمدیمونو من سنگین تر بیدونم. گوشتش آلیبی از شرره و خریده بودم. راست میگه دیگه. این چمدون مشکوک هستم. اگر این چمدون مال او کتکله هسته پس دست تو کتپرد چی کار میکنم؟ ببینید این شک رو که به راحتی میشه اصلا برطرف کرد. من الان در چمدون رو باز میکنم. شما ببینید که لوازم شخصی های شیرفرهاد داخل چمدونه. لازم نکردم. یعنی چی ما به وسایل شخصی مردم چی کار داریم؟ ما کاری نداریم که تو اون چمدون چی هسته. ما برای ما مهمه که توی این چمدون یک چیز مشکوک هسته. چمدون یک چیز مشکوکیه. زجوخم؟ بله قربان. یک تعهد از اینا بگیر، یک جریمه نقدی هم بکن، بعدم با دو تا شتل بنداز برم بیرون. پس شما اگر اجازه بدید ما این کوله بار رو دم منزل سالارخان برسونیم. بنده به شما تعهد میدم که دیگه چه چمدون مشکوک چه غیر مشکوک حمل نکنیم ها. زجوخم؟ بله قربان. این جریمه شون رو دو برابر کن، بعدم با 4 تا شتل بنداز برن بیرون. من میگم تعهد رو بدین تا 3 برابر نشده شما بنویسید. هاوگوم لیلون هاویا به استقبال شیر فرهاد که شیر فرهادت برسید. چشم همه بالا برره ها روشن بشه. کف وزنی کل و کشید شیر فرهاد برسید. خب یه دستی براشون تکون بده، دارن این همه ابراز احساسات میکنن الان. کسی نیامد. لیلون شیر فرهادت برسید. خوبی؟ مامان تو خوبه؟ خوبن همه خوب. بابا تو خوبه؟ همه خوبه. سهناز خوبه؟ همه خوبن دیگه. با چه اشغولی شدی دوباره؟ بگوام که ای کول بار عشق کجا وزاریم زمین؟ شیر فرهاد اتفاقا خیلی به شما به موقع اومده بیدی. همین الان تو خونمون حرف شما بید. ولی خب این کول بار عشق رو فکر کنم هنوز باید رو هوا ومونه، نباشه رو زمین گذاشته باشه دیگه. چرا؟ یه خورده خرت و پرتای کول بارتون رو کم کنی. خب چرا؟ آخه شما مگه نوام فهمیدین چی شده؟ یه مشکلی پیش اومده بی؟ اونی که باید بیای تو براتون توضیح بدم. مثلا اینی حالا براتون بگم. برو بفرمایی. خیلی خوش آمدی. خوب بیدی اما کیا نش؟ نه اصلا خوب نیست. خوش آمدی. ببین شیر فرها قضیه خیلی ساده است. شما اینجا نمیتونید بیای. خب چرا؟ مگه خودتون موافقت نکرده بودین سردار؟ اون موقع قرار نبود دکتر برگرده. حالا برگشته. آره حالا برگشته. بگوی اتاقشو بخواد. ما که نمیتونیم اتاقشو بگیریم به تو بدیم. مردم از خستگی. یه دقیقه اینو بذار پایین. چمدون اینجا وزاری نوزاشتی و بر همون جایی که آورده بیدی. ای بابا نمیشه این کیوون ما ببینیم خودیم باش صحبت کنیم؟ نه خیر بچه هم رفته چرت وزاری نمیشه که بیدارش بکنم. باشی فهد خواهش بکنم یه کاری بکن دیگه. با ما که میخوایم آشیانه عشقمونو بسازیم. چه بکنم؟ پتانتر برا دیگه اخه من اعصاب ندارم. بابا وانت هم 5 دقیقه خاموش میکنه موتورش خونه چه؟ اگه قرار بود تو هم مثل وانت باشی سرنازو به تو نبدادیم، بدادیم به وانت. چی شد؟ من یه قرار نبود چمدونو بردارید و بری خونه سردار خان. پس چی شد برگشتید ها؟ راه بنا دارید مشکوک تر بشید به نظر من. به تو ربطی نداره. دوباره پیشنهاد رشوه به من بدادید. من الان تکبیتون دیگه مشخص بکنم. آقا شما چرا گوشت ایراد داره همه چی رشوه میشنوی؟ من الان برای توضیح میدم. گوش من ایراد بدار الان ومرمه تو همین بیشه یا ور تو رو در حضور رو توضیح بدید. ویا پیشنهاد رشوه بده. ویا بینم یعنی شما که مسخره بازی هستا؟ یک چمدون مشکوک هی از این ور میکشه اون ور، باز از اون ور میکشه اون ور، هی از این ور میکشه اون ور، باز از اون ور میکشه اون ور.
درست واسه گم شو. قربان ببخشید، من الان برای هم، یعنی ما برای هم جریمه نقدی حاضریم، هم برای شتل و تیپا و شمپت و کتکله حاضریم، هم برای تعهدنامه حاضریم. فقط خواهش می‌کنم مراحل اداریش زودتر انجام بشه، من ستون فقراتم داره منعدم میشه. دانجوخا بله قربان، اقدام کن. چشم حتما. اولش هم معلوم بید که این زن به درد تو نبخوره. شیر فرهاد، امروز طلاقش ودی بهتر از فردا بید. راست میگه، منم دیگه موافق طلاقتون هستم، ستون فقراتم هلالی شد. ها به منم تو این بر شده با طلاقش ودی. طلاقش ودی ورم طلاقش ودم. ها ای کوله بار عشق من پرت کنم دو. ها آه. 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 و گویم که یانوش تو هم باهاش برو، تنهاش نوزو. ها برم پس این کوله بار عشقشو نگردم حلو میگم. اینا رو کجا داره؟ آقا ما اومدیم امروز اینجا تکلیفمون رو یه سره کنیم بریم. تموم شد. ببین کیانو چی تموم شد؟ ها؟ الان شیر فرهاد خودش براتون توضیح میده. بگو شیر فرهاد. خب بگو، توضیح بده، منتظرم. الان میگه. ها من وگوام لیلون، من بدون تو و میرم، من بدون تو نوتانم زندگی و کنم. ای امه میدونم تو هم نمیتونی بدون من دوام بیاری، بس برو زودتر محل زندگیمونو درست بکن. چی شد؟ چی شد؟ الان چی شد؟ ها؟ این بچه تون که اصلا این کاره نیست، چشمش به لیلون افتاد، زبونش بند اومد. آخه چرا؟ برای که دوستش و دارم. خب حالا کجا بخوای باهاش زندگی بکنی؟ بگو ببینم جواب این توهینو چجوری بخوای بدی؟ با من خودم و دانم چه کار بکنم، من حقشان کف دستشان بذارم. ها چی کار میخوای بکنی؟ الان یه توضیح بده برای همه. واقعا که آدم نامردی هستی. اونا تو رو از خونه بیرون کردن، تو منو میای از خونه میندازی بیرون؟ این مال موقعی بود که من ایجا ومانم تو یا نه، این مال موقعی بود که من ورم تو ایجا ومانی، وقتی من نورم تو باید وشی. خیلی نامردی بابا تو. همشون مثل من بیچارم کردم. باز که تو اینجا صد معبر کردی مدقوی پک. سرجوخا بله قربان، بده اون تفنگ بزنم این نامرد، مردم بتونن از اینجا رد شن. خوبیت نره قربان. این بیچاره رو برای یه دیوانه کرده. بابا بیا بریم. بله قربان. بعد از این قربان جنگ بکنیم ببینیم چی بشه. جنگ بکن. آگه کیانوش خار رفت آمد مشکوک، اینقدر بکنی چی بشده؟ اون چمدونت کو؟ چمدونو گفتی بذارم خونه، این ور اونور نبرم، گذاشتم خونه. تو بی خود بکردی چمدونو مشکوک وزاشی توی خونه. کی اصلا به تو اجازه بداده که چمدونو بذاری این ور اونور؟ الان بریم این دویر جاندمه تو افرزاد جوش آوردم صدا به سیب آخر، اینقدر عصبانیم هیچ جالیم نی. مواظب خودتون باشین. حالا اشکالی نبود، حالا این دفعه حالا وابردی مشکلی نبید، اما خب یه خورده رعایت بکن به خاطر خودت و یا مجبور چشم رد بشی اون چمدونو این ور ور نبر. ناراحت نباش. باش تک بگم ترسیده بیدم. جیبون بیا بیرون، بینم دیوانه هم کردیم، بیا بیرون. آرام آرام، چقدر صدات بالا برده بیدی کیانوش جان. میدونی چرا صدام بردم بالا؟ واسه اینکه دیوونم کردیم، واسه اینکه جون به لبم کردیم، به اینجام رسیده دیگه. صد دفعه اومدم اون شاخ شمشاد و سردار لیلون خانوم صحبت کردم، کلی پول به خودت و شیر فرهاد و لیلون خانوم دادم. میدونی برای چی عصبانی ام؟ واسه اینکه شیر فرهاد باید اینجا بمونه، منم تو خونم زندگی کنم، فهمیدی؟ باشه شما هر جور دوست داشته بیدی با من حرف بزن، من آماده بیدم. بسیار خب، خودت خواستی. آخه تو که ارزه ای دعوا نداشته بیدی، کی وگوه ولی دعوا وکنی؟ تو به روی منه وبردی. من دیگه چجوری تو روی لیلون نگاه وکنم ها؟ حالا از این بعد وقت هر وقت منه وبینه سرکوفته تو رو به من بزنه. شیفرها حالا دیگه نوبت تو بید، باید وری آبرو رفتمونو بر بگردونی. خاک بچه. من رفتم، من رفتم. آبرو کیوون بیا بیرون ترسو،
اگه میتونی بیا با من دعوا بکن. زدن کیانوش که هنر نبید. نترس، من تو را هم وزنم. ها وگویم من شیر فرهادم، نه برگ چغندر. من به تو وگویم برگ چغندر. ها گوش وگیر ببی چی وگویم. اگه تو برا بقیه کیوونی، برا من پپو گلابی. اینا را ولش کن شیر فرهاد، بیا دوامون را وکنیم. ها دوام کنیم. حاضری؟ من آماده بیدم. بیادیه سب بکنه. وگوهم نوشد این ما با گفتگو این حل بکنیم. ها چرا، ولی اول 300 تومن وردار بیار. بعد بیا اینجا پیش خودم زندگی وقت کنیم. یه لحظه ایجا باشه، حالا من ور بگردم همینجا تکن نبا. زاد بازو دارم. شیفرهاد حرف بزن، بگو چی کارشون وکردی؟ رفتم انتقاممونو وگرفت. خوبید. کجاستی؟ چیکار میکنی؟ چیکار داری میکنی؟ حرف نبزن. منو چیکار داری؟ یک اینچ 370، یک 420 تومنه فقط. پولمو بده. پولمو کجا میبری؟ اینقدر حرف نبزن. آدم مریض که اینقدر حرف نبزنه. رفته آبرومونو وبرده، تازه پولش هم که برمی دارن ناراحت بشه. واقعا که ای وگوام که ای 200 تومن بیشتر جور نبشد. اینا بگی بقیهشو بعدن جور بکنم. حالا خواخه من که نمیتونم به تو بگم نه. بگویم آره. داماد آدم این برادرش بیده. حالا درست بشد. بیش حالا دوباره میتونم اساسامو ببرم. کیانوش پا بشد. چی؟ اساسا. او برا.